میگه وقتی که قافله سرچپه شد، امو خر لنگی که در آخر بود او چی میشه؟ رئیس قافله میشه. تو سرچپه حال از ما امو قسم شده، قافله سرچپه شده. یعنی آدمی که دین یاد نداره او میخزه تو مکتت مناظره میکنم. بسیاری وقتا یگان تا همین کلمه مناظره رو یاد گرفتن، باز میگه مکت فلانی استاد. یک نفر در امریکا شیشته او دیگه نمی تمام روز مکت استاد دایی مناظره میکنم، کت شاگرداش نمیکنم، کت استاد سیرت کت زوم مناظره میکنم، کت مولوی کلان مناظره میکنم. خب باز وقتی که از مناظره میکنن یک روز قرآن هم میخوان، در یک آیت قرآن 10 جای غلطی میکنن و میگه که من بسیار مسلمان خوب هستم، باز من جنت میرم. و کلماتی که از دانش خارج میشه، هر کلمه‌ای که از زبان از خارج میشه کلمه کفر است. اما بیچاره نمیفهمن. چرا؟ قافله سرچپه شده. آری تلویزیون داره، ما تلویزیون نداریم. او در امریکا رفته، ما را کس ویزی امریکا را نمیده، ما در لیست سیاه هستیم. او در لیست خوب است. در لیست سیاه امریکا بسیار به خاطر از این خوب است که به قلم سفید نوشته میشه. یک روز من یک بچه که من گفتم بسیار چالاک است، من گفتم بچه‌م در لیست سیاه هستی. گفت پدر وقتی که لیست سیاه بود نام به سفید نوشته میشه، اگر لیست سفید بودی باز به قلم سیاه نام نوشته میشه. پس هر کسی که به قلم سیاه سفید پیش امریکا نشست روش سیاه داخلت. فهمیدی یعنی؟ و هر کسی که به لیست سیاه پیش از باشه او سفید است. فهمیدی یعنی؟ دقیق شده نگاه.